سلام، من افشین هستم و با یه قسمت دیگه از سری مجموعه‌های آموزش آنریال انجین به زبان فارسی در خدمتتون هستم. در قسمت قبلی ما یه نردبونی ساختیم که به صورت ماژولار میتونستیم سایزش رو عوض کنیم، تعداد سکشن هایی که دلخواهمون هست رو بهش بدیم و این کار رو از طریق Construction Script در Actor Blueprint انجام دادیم که دست لول دیزاینرها رو برای در واقع چیدمان لولشون خیلی باز میذاره. در جلسه امروز میخوایم که انواع متغیرها و انواع نودها رو در آنریل انجین بررسی کنیم. اول از همه میریم سراغ نودهای قرمز رنگ. نودهای قرمز رنگ معمولاً نودهای ایونت هستن. این نودها وظیفه‌شون چیه؟ این نودها وظیفه دارن که زمانی که در واقع این نود فراخوانی میشه میاد و یک پالس اجرایی رو به ادامه کد میفرسته برای اجرا شدن اون کد. در واقع نقش شروع کننده یا محرک اجرای کدهای ما رو دارن. انواع مختلفی هم دارن، مثل ایونتیک، مثل در واقع نود ایونت اینتراکت ما که شما یک کلید روی کیبورد تعریف میکنید و زمانی که اون کلید فشرده بشه جریان خروجی باعث ران شدن یک سری از کدهای شما میشه. کاستم ایونت ها هستن، ایونت های کاملا کاستومایز شده به سلیقه خودمون. اگر مثلا توی کد ما بخوایم یک اتفاق خاصی بیفته میایم براش ایونتی تعریف میکنیم و الی آخر. بعضی از این نودها، بعضی از انواع معروفش رو اینجا میبینید، مثلا ایونت بگین پلی. وقتی که اکتور برای اولین بار وارد صحنه میشه میتونیم یک سری کدها رو فراخوانی کنیم. یه سری نودها رو ما میخوایم همون اول بازی، قبل از اینکه بازی شروع بشه اجرا بشن، توی ایونت بگین پلی میاریم. ایونتیک در واقع کدهایی که هر لحظه لازم به چک شدن داشته باشن بیایم به اون وصلش میکنیم. ایونت آن کامپوننت بگین اوورلپ رو یادتون هست از اکتور بلوپرینتی که قبلا توی جامعه آتش درست کردیم و انواع مختلفی دارن. بعد از نودهای قرمز رنگ میریم سراغ نودهای آبی رنگ. نودهای آبی رنگ نودهایی هستن که به عنوان impure function شناخته میشن، یعنی توابع ناخالص. حالا تابع ناخالص در مقابلش تابع خالص رو هم داریم، یعنی pure functions که بعداً بهش میپردازیم. فرق این دوتا تابع چیه؟ توابع ناخالص اول از همه یک execution پین دارن، یعنی یک پین اجرای دستور دارن، هم به عنوان ورودی و هم به عنوان خروجی. و دوم این که میتونن با عملیاتی که داخلشون انجام میشه میتونن مقادیری رو تغییر بدن. یعنی شما فرض کنید که ما یه مقداری رو بهش میدیم و مقدار خروجی میتونه درون این تابع تغییر کرده باشه و الزاماً اون مقدار قبلی نباشه. انواع مختلفی هم دارن، مثل اسپان کردن اکتر روی لولمون، مثل پلی کردن صدا، مثل در واقع تعریف کردن لوکیشن جدید، تعریف کردن روتیشن جدید برای حالا اکترمون یا کاراکترمون یا هر چی. در مقابلش نودهای سبز رنگ که به پیور فانکشن معروف هستن اول از همه اکزیکیوشن پین رو ندارن و این به این معنی هست که اینا تغییری توی متغیری ایجاد نمی‌کنن. فقط در نهایت ما میتونیم یک ورودی بهشون بدیم به عنوان یک متغیری و یک خروجی ثابت ازشون بگیریم. اینم در نظر داشته باشید که توی نودهای ایمپیور فانکشن یا آبی رنگ ما معمولاً اکثر فانکشن هایی که با ست شروع میشن در مقابلش یک گت هم دارن. ست رو هر جا دیدید بدونید که اون نود به احتمال خیلی خیلی زیاد یک نود ایمپیور فانکشن هست. چرا؟ چون داره یک تغییری رو در لوکیشن ما ایجاد میکنه. به عنوان مثال در این نمونه
و get فقط میاد یه متغیر رو میگیره و یک متغیر خروجی ثابت رو به ما میده. هیچ تغییری در وضعیت بازی ایجاد نمیشه، فقط یک مقدار رو برمیگردونه، ورودی میگیره و خروجی میده و معمولا هم برای محاسبات ساده ما میام ازشون استفاده میکنیم. بعد از نودهای این پیور فانکشن میریم سراغ نودهای خاکستری رنگی که به عنوان فلو کنترل نودز میشناسیمشون. کاری که اینا میکنن اینه که میان در واقع جریان کد ما رو کنترل میکنن. به عنوان مثال اگر ما در وسطای کدمون یک جایی بخوایم یک شرطی بذاریم که اون شرط بیاد مثلا یک متغیری رو بررسی کنه، ببینه مقدارش مثبت، منفی، مقدارش در واقع یسه یا نوه یا حالا هر نوع شرطی رو میایم از نود برانچ استفاده میکنیم. نود برانچ میاد در واقع جریان اجرای کد ما رو کنترل میکنه. یا توی ویدیوی قبلی اگر دیده باشید ما از نود فور لوپ استفاده کردیم. فور لوپ میاد و جریان کد ما رو چک میکنه، اگر شرطی که براش تعریف کردیم برقرار باشه یک لوپ دیگه کد ما رو اجرا میکنه تا زمانی که دیگه شرط برقرار نباشه. معمولا این نودها با رنگ خاکستری شناخته میشن و اگر شما بیایید راست کلیک کنید و تایپ کنید flow control، من اسکرول کنم بالا، مجموعه‌ای از نودهای flow control رو اینجا میبینید و به فراخور نیازمون ما میتونیم از این نودها استفاده کنیم. در ادامه ما یک نودی داریم که نمیدونستم تو کدوم دسته باید دسته بندیشون کنم، به اسم تایملاین. تایملاین یک نود بسیار کاربردیه که کارش در واقع کار زیادی میتونه انجام بده. معمولاً میتونه یک آبجکت رو از یک نقطه به یک نقطه دیگه ببره. میتونیم نور یا صدا رو بسته به زمان و بسته به مقداری که بهش میدیم میتونیم کم و زیاد کنیم. میتونیم افکت‌های مثل باز و بسته کردن در، رشد اشیا یا پرش نرم کاراکتر رو باش بسازیم، یا در ساخت انیمیشن ساده بدون نیاز به انیماتور میتونیم از این نود استفاده کنیم. این نود خیلی نود کاربردی. یه مثالم آخر این جلسه در رابطه با این نود میزنم تا کارایش رو ببینید. بعد از نودها ما میرسیم به انواع متغیر. متغیرها چی هستن؟ متغیرها در واقع یک ظرف خالی هستن که یه مقداری رو درون خودشون جا میدن. حالا این مقدار میتونه هر چیزی باشه. میتونه یک مقدار منطقی باشه مثل متغیر بولیان که جوابش فقط آره یا نه هست. یعنی شما وقتی که این متغیر رو داشته باشید چک میکنه که آیا یک شرطی برقرار هست یا نه. به عنوان مثال آیا در بازه یا بسته است؟ آیا کاراکتر در حال دویدنه یا خیر؟ آیا سلاح دست کاراکتر هست یا نه؟ آیا مثلا کلید شلیک فشرده شده یا نه؟ شرطمون میتونه خیلی چیزا باشه. پس بولیان یک متغیر منطقیه که فقط دو حالت درست یا نادرست داره که توی آنریل انجین بهش میگیم true یا false. متغیر بعدی متغیر اینتجر هست. توی ویدیوی بعدی هم دیدید. یک متغیر عدد صحیح که حالا هر جایی که ما با تعداد مشخص سر و کار داشته باشیم و عدد صحیح لازم داشته باشیم از اینتجر استفاده میکنیم. متغیر بعدی فلوت هست، متغیر اعداد اعشاری. خیلی جا استفاده میشه برای سرعت، برای زمان، برای هر چیزی که ما مقدار اعشار اون در واقع عدد رو هم نیاز داشته باشیم. متغیر بعدی از نوع نیم هست که در واقع یک متنه. ما هر وقت بخوایم یک متنی رو، یک کلمه رو یک جایی چک کنیم میتونیم از این متغیر استفاده کنیم. به عنوان مثال نام انیمیشن یا تگ خاصی رو اگر بخوایم استفاده کنیم چک کنیم از متغیر نیم استفاده میکنیم.
متغیر بعدی وکتور هست. وکتور یک برداره در 3 جهت اصلی x, y, z که برای موقعیت یا جهت‌دهی در فضا ازش استفاده میکنیم. بعدی روتیشن هست که جهت روتیشن یا چرخش اکتر یا کرکتر یا هر چیز دیگه‌ای که بخوایم جهت چرخشش رو چک کنیم میایم و از این استفاده میکنیم. معمولا توی بازی‌های شوتر اگر دیده باشید چون وقتی که دارید نشونه گیری میکنید به جهت‌های مختلف میچرخید، اون در واقع یک متغیر روتیشنی هست که در لحظه داره چک میشه و مقدارش عوض میشه. متغیر ترانسفورم که خب ترکیبی از لوکیشن و روتیشن هست و البته مقیاس برای تعیین موقعیت کامل یک شی در بازی استفاده میشه. خب این توضیحی بود از انواع نودها و انواع متغیرها. حالا من میخوام چیکار کنم؟ من میخوام بیام و جام آتشی که قبلا داشتم رو یه کار خیلی باحال روش انجام بدم و ترکیبی از اون در واقع انواع نودهایی که ما اینجا دیدیم رو توش استفاده کنم و ببینید که هر کدوم کجا استفاده میشن و به چه صورت استفاده میشن. اولین چیزی که من میخوام استفاده کنم اینه که میام و یک نود ایونت اینتراکشن اضافه میکنم به کدم. میخوام با فشردن کلید ای روی کیبوردم یک کار به خصوص انجام بدم. میخوام زمانی که ای رو من فشار دادم جام آتش من از سر جای خودش بلند شه، بره بالا و افکت آتیش و صداش فعال بشه. راست کلیک میکنید و تایپ میکنید ای کیبورد یا کیبورد به تنهایی، هر کدوم از اینا رو انتخاب کنید فرقی نمیکنه. 0 رو انتخاب میکنید، میایید از این قسمت روی این علامت کیبورد میزنید. وقتی که زرد شد دکمه ای رو میزنیم و ما ایونت کی اینپوتمون رو داریم. حالا میخوام زمانی که کلید رو فشار دادم یک اتفاقی بیفته. میخوام که آبجکت من از سر جای خودش بلند شه و بره بالا. واسه این کار باید چیکار کنم؟ باید بیام از پرست بگیرم و تایپ کنم set location. set relative location چیزی هست که من دنبالشم. set relative location رو وقتی تایپ کنید چند تا آپشن به شما میده. میگه که میخوای که در واقع افکت صدات لوکیشنش عوض بشه یا در واقع افکت آتیشت یا بقیه چیزا یا اسفیرت. من میخوام که گابلتم یا همون آبجکت استاتیک مشن لوکیشنش عوض بشه، پس اون انتخاب میکنم و به صورت اتومات میاد و متغیر گابلت رو هم به عنوان تارگت بهش میچسبونه. من میخوام در راستای محور Z، محور عمودی، از جایی که آبجکتم هست به اندازه 90 جابجا بشه با فشردن دکمه E. حالا من اگر این کد رو کامپایل کنم و بذارید من این رو غیر فعال کنم که اجرا نشه. اگر کامپایل کنم و برم توی ویوپورتم و در مقابل یکی از این جام‌ها قرار بگیرم، وقتی ای رو بزنم هیچ اتفاقی نیفتاد. چرا؟ چون من هنوز به کلیژن آبجکت خودم نفهموندم که آقا زمانی که من کلید رو فشار دادم تو باید فشرده شدن اون کلید رو سنس کنی. برای این کار میام و از on component begin overlap از پین خروجیش میگیرم و تایپ میکنم enable input. enable input یکی از اون نودهای آبی رنگ هست، یک impure function هست که یه سری تغییراتی توی کد انجام میده.
ما اینو لازمش داریم واسه اینکه اینپوت هایی که به در واقع آبجکتمون میدیم سنس بشن و این اینپوت از طرف کی قراره اعمال بشه؟ از طرف پلیر من. پس من یه پلیر کنترلر هم اینجا لازم دارم. میام از این نود میگیرم و تایپ میکنم get player controller. کامپایل رو میزنم. الان اینپوت من معرفی شده واسه گابلت. زمانی که من در محدوده کولیژن گابلت قرار بگیرم و دکمه ای رو بزنم، گابلت من از جای خودش جابجا میشه. اما نمیخوام یه حالت سنپتور این اتفاق بیفته و میخوام زمانی که دوباره ای رو زدم گابلت من برگرده سر جاش. پس میام چیکار میکنم؟ میام میگم که اولا که یه مقداری فضا میدم به بین دوتا نودام. میام میگم که این تغییر مکان خیلی خیلی نرم و آهسته میخوام اتفاق بیفته. یعنی من نمیخوام خیلی سریع از نقطه A به نقطه B برم. اگر یادتون باشه برای این کار ما نود تایملاین رو داریم که میتونه این تغییر مکان رو برای ما خیلی ملو و خیلی روونتر انجام بده. پس از پین پرست میگیرم و تایپ میکنم تایملاین. تایملاین رو اد میکنم، میارمش یه مقداری نزدیکتر اینجا. روی تایملاین دابل کلیک میکنم و اولین کاری که میکنم یک ترک جدید اضافه میکنم. این ترک من از نوع وکتور ترک هست، یک ترک بردار هست. ما اتفاقی که میخوایم واسه گابلتمون بیفته در محور Z هست. پس اولین کاری که میکنیم اینه که X و Y رو میایم و صفرشون میکنیم، قفلشون میکنیم. بعد میام روی این خط راست کلیک میکنم و یک دونه کی اضافه میکنم. دوباره راست کلیک میکنم و یک کی دیگه اضافه میکنم. این دوتا کی در واقع نقطه ورود و خروج انیمیشن ماست. نقطه ورود من میخوام که در تایم 0 باشه و در واقع پوزیشن 0. نقطه انتهایی من میخوام که این تغییر مکان مثلا در 2 ثانیه رخ بده با مقدار 90 روی محور Z. میام بردارم رو درستش میکنم. از اینجا مقدار رو میکنم 2 که در واقع کرو من خیلی طول نکشه که دیلی هم نداشته باشه. میام و دوتا کلیدی که ایجاد کردم رو انتخاب میکنم. رنگش باید آبی باشه. راست کلیک میکنم و گزینه آتو رو انتخاب میکنم. میبینیم که یک کرو خیلی روون برای ما درست کرد و این ترانزیشن از نقطه 0 به نقطه در واقع مثبت 90 رو میاد با این کرو برای ما انجام میده. کامپایلش میکنم، برمیگردم به ایونت گراف و میخوام که این اتفاق 2 مرتبه بیفته. یک بار بره بالا و یک بار بیاد پایین. برای این کار ما نودی داریم به اسم فلیپ فلاپ. فلیپ فلاپ به این صورته که وقتی یک بار شما فشار میدید دستورات A اجرا میشه، وقتی دوباره فشار میدید دستور B اجرا میشه. از نود B میگیرم و میام به ریورس وصل میکنم. کامپایل میکنم. وقتی که برم دوباره توی ادیتورم میبینم که زمانی که من ای رو میزنم این ترانزیشن اعمال نمیشه، به خاطر اینکه من فراموش کردم که از نود وکتور تایملاینم به نود وکتور set relative location وصل کنم. مجدد کامپایل توتوریال. میبینیم که این ترانزیشن خیلی نرم و خیلی روون برای من اجرا میشه. حالا پا رو یه مقداری فراتر میذاریم. میخوایم که تمام این کارهایی که اینجا انجام شده بود اینجا همین اتفاق
بیفته دوباره، یعنی بره بالا آتیش و صدا فعال بشه، بیاد پایین آتیش و صدا غیر فعال بشه. میام و نودهای اکتیویت آتش و صدا رو کپی میکنم، یه مقداری اینجا فضا میدم و این وسط پیستشون میکنم. از A وصل میکنم به اکتیویت، از این وصل میکنم به پلی و همین کار رو دوباره از این دوتا نود متغیر آتش و صدا میگیرم و دی اکتیویت رو انتخاب میکنم، کپی میکنم، دوباره پیست میکنم، به این وصل میکنم، این دوتا به هم وصل میشن و از B میگیرم میارم اینجا و از این نود میگیرم میارم به ریورس. یعنی به این صورت زمانی که من E رو یک بار فشار میدم، یک مرتبه این دوتا فعال میشن، افکت آتش و صدا، تایملاین من فعال میشه، تغییر مکان روی در واقع آبجکت من اتفاق میفته. وقتی که دوباره E رو فشار بدم، از نود B دوباره کد اجرا میشه، میاد آتش و صدا رو غیر فعال میکنه و اون تغییر مکان رو به حالت ریورس انجام میده، یعنی از اینجا میاره به صفر با همون کرو روونی که دیدیم. کامپایل میکنم، میرم توی ویوپورت، وقتی پلی رو بزنم ای رو فشار میدم، صدا و افکت آتش من فعال شد، دوباره فشار میدم، خاموش میشه و میاد سر جاش. همین سادگی با استفاده از چند تا نود و یک منطق بیسیک میتونیم یه همچین مکانیک جذابی واسه اکتورهامون روی سین یا توی بازیمون داشته باشیم. امیدوارم این قسمت به دردتون خورده باشه. فقط اینو بدونید که با تلفیق نوت‌ها و منطق‌های مختلف میتونید مکانیک‌های بسیار جذابی رو تولید کنید توی بازیتون که از لحاظ بصری و از لحاظ تجربه بازی بسیار حس متفاوتی رو بهتون میده، چه خودتون چه در واقع هر کس دیگه که بازی شما رو بازی کنه. امیدوارم به دردتون خورده باشه. خیلی ممنون که تا اینجا همراه بودی. توی ویدیوی بعدی میبینمتون.